امروز یه فکر خیلی مریض داریم. من نمیدونم اسمشو چی بذارم. اسم خاصی نداره ولی خیلی مریضه. کلا خیلی مریضه. بریم شروع کنیم. یو بچه چطورید؟ من مهدی صمدیم و اگه اول ویدیو سابسکرایب نکردید که الان اول ویدیویم چرا اینو گفتم واقعا خلاصه سابسکرایب یادتون نره، لایک هم یادتون نره. این دو تا خیلی مهمن و خیلی میتونن من کمک بکنن، خیلی حمایت بزرگیه. بریم شروع کنیم. خب من یه عکس از مدگل رو انتخاب کردم و احساس کردم که خیلی بشینه روی این ادیت. بریم بهتون بگم چطور. اول میام توی ادجاستمنت لیرز و یعنی برایتنس و کانتراست رو برمی‌دارم و یه خورده تنظیمشون میکنم و بعدش دوباره ادجاستمنت لیرز رو میزنم، میرم این دفعه بلک و وایت رو برمی‌دارم. روی از این گزینه‌های سیاه و سفید این گزینه که می‌بینید رو انتخاب می‌کنیم و حالا یه خورده استایل رو بکشید اونور که پوست درست بشه یه خورده. حالا یه لایه جدید ایجاد بکنید، برید تو ابزار پن کلیک راست بکنید و این ابزاری که می‌بینید رو انتخاب بکنید. حالا دور چشم رو بکشید و سلکت بکنید دو تا چشم با هم دیگه. بعد اینکه سلکت کردید گزینه شیپ رو بزنید، برید دوباره کلیک چپ بکنید روی لایه و برید تو قسمت افکت، انجام گریدینت رو انتخاب بکنید و انجام میتونید با تمام تنظیماتش برید دیگه. نمی‌دونم رنگش رو عوض بکنید، زاویه‌اش رو عوض بکنید، اسکیلش و اپاسیتیش رو اینا رو تغییر بدید و اون چیزی که می‌خواید رو در بیارید. حالا برید ابزار اسماش تول رو بردارید، برید تو قسمت براش ها و از اونجا این براش خیلی عجیب غریب رو بردارید. فقط این تنظیماتی که هستش حتما رعایت بکنید، اسکرچینگتون هم فعال نباشه. حالا خیلی راحت اون اشکتون رو بکشید. اشکو که کشیدید حالا بریم یه خورده اشکر رو یه نمایی بهش بدیم، یه سایه خیلی ریزی بهش بدیم. برید تو قسمت افکت دوباره و از اونجا این گزینه‌هایی که من فعال کردم فعال بکنید. حتما رنگ مشکی رو انتخاب بکنید، فقط توی رنگاش دیگه. و تنظیماتی که می‌بینید من واسه هر کدوم گذاشتم حتما رعایت بکنید. خب حالا بریم این که هستش عجیب غریب ترش بکنیم. یه عکسی که انواع رنگا توش هستش انتخاب بکنید. مثلا من این عکس انتخاب می‌کنم. حالا برید توی لیکوید فایل و عملاً لهش بکنید. این ابزار رو وقتی بردارید و با این تنظیماتی که این گوشه هستش می‌بینید که من دارم لهش می‌کنم در واقع عکسو. انقدر اینجوری بکنید که رنگا با هم دیگه قاطی شه. کاری که تموم شد ویو بزنید، برداریدش بندازیش داخل پروژه اصلی عکسو. حالا کنترل تی، کنترل صفر و تنظیمش بکنید اندازه اشکا بشه دیگه تقریبا تصویر. حالا برید توی بلندینگ مودها و هیو رو بزنید. حالا ممکنه بگید که از رنگش روشن نیومد، میخوای رنگش رو عوض بکنی دیگه الان کاری نداره. میرید داخل ادجاستمنت ها این دفعه هیو ساتوریشن برمی‌دارید، این تیکو حتما بزنید و خیلی راحت رنگا رو عوض کنید. حالا من میخوام سایه خیلی ریزی هم زیر چشما بزنم، واسه همین میرم و یه لایه جدید ایجاد میکنم و از اونجا یه براش برمی‌دارم، حتما مشکی باشه رنگتون و با این اپاسیتی و فلویی که می‌بینید دو تا شکل خیلی براش خیلی کم رنگ اونجا میکشم و حالا میرم توی قسمت فیلتر، بلر، گاشیان بلر و این عددی که می‌بینید رو میدم بهش. البته شما ممکنه عددتون خود فرق بکنه. این بیفور، این آفتر. خب بچه‌ها اینم از ویدیوی امروز، امیدوارم که براتون خوده باشه. اگه اول ویدیو سابسکرایب نکردید سابسکرایب یادتون نره، لایک یادتون نره و علامت سابسکرایب هم هست. سابسکرایب چیه؟ علامت زنگوله هم هستش، اون اگه بزنید ویدیوی جدید که آپلود شد کنار سابسکرایب هم هست. ویدیوی جدید که آپلود شد نوتیفیکیشنش واسهتون میاد. اکانت اینستاگرام هم میذارم، گوشه خواستید چکش بکنید و میبینمتون